آیا شما هم جز دست مادرایی هستین که همیشه در حال داد و فریاد کردنی؟ تا حالا شده شبا که میخواین بخوابین از رفتاری که با بچه‌تون در طول روز داشتین پشیمون شده باشین و به خودتون بگین از فردا حتما مادر صبورتری خواهم بود، اما باز فردا که شروع میشه همون آش و همون کاسه. فکر میکنی واقعا مشکل کجاست؟ مشکل رفتار فرزندتونه یا یه جای دیگه است که کار بیخ پیدا کرده؟ اگه میخواین دلایل خشم و ناراحتی خودتون رو بفهمین، دیدن این ویدیو رو از دست ندید. من توی این ویدیو مهمترین دلایل خشم و ناراحتی مادرها رو بررسی کردم و شما قطعا میتونید مشکل خودتون رو لابلای اونا پیدا کنین. اگر بتونید مشکل رو پیدا کنین، قطعا میتونید به فکر راه چاره باشین. خشم و عصبانیت مادرها دلایل خیلی مختلفی میتونه داشته باشه. من اینجا مهمترین دلایل رو بررسی میکنم و شما فقط کافیه با خودتون صادق باشید تا بفهمین که مشکل شما کجاست و دنبال راه حلش بگردید. اولین دلیل به عنوان مهمترین دلیل برمیگرده به رابطه مادر با همسر، یعنی پدر خانواده. یعنی مادرانی که با وجود کار زیاد و زحمت که توی خونه میکشن ولی اونطوری که باید و شاید از طرف همسرشون قدردانی نمیبینن. چه بسا که همیشه پدر در حال گله و گله گذاری باشه که مثلا بچه فلانی رو ببین که چقدر از بچه ما بهتره، یا تو که اصلا توی خونه اصلا کاری نداشتی که بکنی، چرا خسته هستی، یا همسر فلانی رو ببین چقدر به خودش میرسه، همسر ما رو ببین. و خلاصه دیگه تو زمینه بی‌انصافی سنگ تموم واسه همسراشون میذارن. دلیل دوم این هستش که گاهی اوقات مادرها علاوه بر این که تمام وظایفی که توی خونه انجام میدن، مسئول انجام کارهای بیرون از خونه هم هستن. این میتونه از انجام دادن خریدهای روزانه گرفته تا حتی کار کردن مادر در بیرون از خونه باشه و اینطوری دیگه مادر هیچ وقتی برای خودش و کارهای شخصی خودش نداره و همیشه یه جورایی تو ذهنش با خودش درگیره که کارهای عقب افتاده‌اش رو چیکار کنه. دلیل سوم برمیگرده به بیرون نرفتن‌های طولانی مدت مادر از خونه. گاهی اوقات مادرانی که نوزاد دارن یا چند تا فرزند دارن اینقدر توی خونه درگیر مشغله‌های داخل خونه هستن که حتی یک ساعت هم در طول روز وقت ندارن برن بیرون. چه بسا حتی مادرانی بودن که برای روزهای متوالی درگیر انجام کارهای خونه بودن و هم توی محیط خونه روزشون رو شب کردن و دوباره فردا روز از نو و روزی از نو. دلیل چهارم اجبار به کنار گذاشتن شغل و دانشگاه و اهداف فردی. یعنی مادرایی که بعد از به دنیا آمدن بچه یا واقعا به خاطر وجود بچه دیگه نتونستن به اهداف فردی خودشون ادامه بدن، یا از طرف همسرانی که به بهانه وجود بچه مانع پیشرفت اونها شدن، مجبور شدن که شغل خودشون یا تحصیلی رو که داشتن انجام میدادن نیمه کاره رها کنن و فقط درگیر مسئولیت‌های داخل خونه بشن. دلیل پنجم برمیگرده به مشکلات و روابط نامناسب زناشویی با همسر. ما خانواده‌هایی رو داشتیم که بعد از اومدن بچه رابطه زناشویی بین زوجین یا کلاً سرد شده یا خیلی مدت‌های طولانی به تعویق میفته و این میتونه یکی دیگه از دلایل خشم و ناراحتی مادرها باشه. قبل اینکه برم سراغ معرفی دلیل ششم، اگر تا اینجا به نظرتون ویدیو مفید بوده براتون، ویدیو رو لایک کنین و با سایر دوستانتون که احساس میکنین نیاز دارن دلیل خشم و ناراحتی خودشون رو بدونن به اشتراک بگذارید. و اما دلیل ششمین مورد مادران کمالگرا هستن. یعنی اونایی که میخوان همه چیز عالی و پرفکت باشه، همیشه تمیز و مرتب. هنوز فرق بین خونه‌ای رو که توش بچه زندگی میکنه با زمانی که بچه نداشتن و همیشه خونهشون تمیز و مرتب بود نفهمیدن. همیشه میشورن و میسابن، کلا تیشه برداشتن به ریشه خودشون به زدن. مورد هفتم نگرانی راجع به مشکلات مالیه. گاهی اوقات مادرها همیشه ذهنشون درگیر مشکلات مالی و تامین معاش خانواده هستش. نگرانی از اینکه فردا پول کلاس بچه رو چجوری بدم، نگرانی از اینکه برای اون چجوری لباس بخرم و همیشه بنده خدا درگیر مشکلات مالی هستن و به خاطر این هیچ وقت آرامش ذهنی رو که باید داشته باشن و ندارن. مورد هشتم نداشتن تغذیه مناسب برای مادر. یعنی مادرانی که با وجود همه زحمتی که توی خونه میکشن یا حتی بیرون خونه کار میکنن هیچ وقتی برای غذا خوردن برای خودشون ندارن و هر موقع زمان غذا میرسه فقط سریع و هولهولکی یه چیزی میخورن و دوباره یا علی برم ادامه کار. و نداشتن این تغذیه مناسب به شدت روی اعصابشون و کم تحمل شدنشون تاثیر میذاره.
و در نهایت نهمین مورد برمیگرده به مادران مقایسه‌گر، اونایی که همیشه بچه خودشون با بچه بقیه مقایسه میکنن و سعی میکنن هر کاری بکنن تا بچهشون از بقیه عقب نمونه و از غافل جا نمونه، در حالی که نمیدونن که هر بچه توانایی‌ها و استعدادهای مخصوص به خودشو داره. مادر باید تلاش کنه که بچه موفقی رو به ثمر برسونه، اما اینکه مدام بچه خودشون رو با بقیه مقایسه میکنن و در حال انجام دادن یک کاری هستن تا بتونه بچه اونا مثل بقیه بچه‌ها باشه، در واقع هم باعث ناراحتی بچه میشن، همین که اعصاب خودشون همیشه خراب بکنن. و همه اینایی که گفتم میتونه دلایل خشم و ناراحتی مادرای همیشه خشمگین باشه که حتی خودشون هم نمیدونن پشت این همه ناراحتی و دلخوریشون از زندگی چی خوابیده و مدام با فریادهای روزانه بر سر کودک معصومشون، حتی بدون اینکه گناه و واقعا تقصیری داشته باشه، زندگی رو هم به کام خودشون و هم به کام بچه‌شون تلخ کردن. حالا اگر تونستین دلایل خشم و ناراحتی خودتون رو لابلای این دلایل پیدا کنید، توی ویدیوی بعدی من راهکار خیلی عالی رو بهتون پیشنهاد میکنم که با کمک اونها میتونید تا حد زیادی روی خشم خودتون کنترل پیدا کنید. بسیار خوب دوستان خوبم، اگر از ویدیو لذت بردین ویدیو رو لایک کنید و با سابسکرایب کردن و فشار دادن زنگوله هر لحظه از انتشار ویدیوهای جدید مطلع بشید. با امید داشتن روابطی قرین از شادی، همکاری و توازن بین والدین و فرزندان.